بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین و الصلاة و السلام علی سید الانبیاء والمرسلین محمد و علی آله و صحبه اجمعین. اما بعد، بینندگان بسیار عزیز و گرامی، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. الله متعال رو شاکر و سپاسگزارم که یک بار دیگر این توفیق رو به بنده عنایت کرد تا در خدمت شما بینندگان عزیز و گرامی باشم. بحث اتباع و پیروی از سنت و راه و روش رسول اکرم صلی الله علیه و سلم در زندگی مسلمان از اهمیت بالایی برخوردار هست. در جلسات گذشته ما مسائل زیادی رو مطرح کردیم: اتباع از قرآن، سنت، سلف امت، مؤمنان صالح و دوری از اتباع از هوای نفس، خواهشات نفسانی، شیطان و راه و مسیر کفار در عبادات و شعارهایشون. همچنان ادامه میدیم و میبینیم که صحابه پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم دیدگاهشون در رابطه با اتباع چه بود. شریح یکی از تابعین بود. میدونید که تابعین به کسانی گفته می شود که مسلمانانی که پیامبر رو ندیدند ولی صحابه رو دیدند و شاگردان صحابه پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم هستند. شریح یکی از تابعین بود و در دوران عمر بن خطاب رضی الله تعالی عنه قاضی بود و معروف به قاضی شریح بود. عمر بن خطاب رضی الله تعالی عنه ایشون رو نصیحت کردند و چارچوبه های قضاوت رو برای شریح مشخص کردند. فرمودند: شریح، اگر نزد تو مسئله ای اومد که حکمش در کتاب الله بود، در قرآن کریم وجود داشت، فقد ما فی کتاب الله، بر اساس اون چه که در کتاب الله و در قرآن کریم وارد شده فیصله کن. و فرمودند که ولا یلفتنک عنه الرجال، مبادا نظر این و اون و رأی این و اون شما رو از راه قرآن و از مسیر قرآن منحرف بکند و برگرداند. مبادا این گونه باشد. وقتی در قرآن کریم حکمی بود، به اون حکم و فیصله کن. بعدش فرمودند اگر مسئله‌ای که نزد شما اومد در کتاب الله وجود نداشت، در قرآن وجود نداشت، به سنت پیامبر نگاه کن. سنت یعنی چی؟ یعنی مجموعه اقوال و رفتار پیامبر اکرم و تقریرات پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم. یعنی ببین آیا در سخنان پیامبر چنین چیزی وجود دارد؟ آیا در قضاوت‌های پیامبر چنین چیزی وجود دارد؟ آیا جلوی پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم این کار صورت گرفته و سکوت کرده که اینو میگن تقریر؟ آیا اینها وجود دارند؟ اگر در سنت پیامبر چیزی وجود دارد، بر اساس سنت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فیصله کن. و اگر مسئله‌ای نزد شما اومد که در سنت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم هم وجود ندارد، ببین که مؤمنان و مسلمانان بر چه چیزی اجماع و اتفاق نظر دارند. اگر در اون مورد رأی مؤمنان و مسلمانان اجماع و اتفاق نظر بود، بر اون فیصله کن. بحث اجماع از اینجا هست. بحث اجماع از این هست که نبی اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند که لا تجتمع امتی علی الضلاله، امت من بر گمراهی اجماع نمی کنند. به این خاطر منابع استدلال و منابع پیروی از چی هست؟ از قرآن هست، از سنت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم هست و اجماع مؤمنان هست. مراد از اجماع مؤمنان اجماع علما هست، اجماع اهل حل و عقد هست، اجماع کسانی است که اجتهادشون و علمشون و دانششون مورد تایید امت هست. اگر مسئله عمر رضی الله تعالی عنه به شریح گفتن در قرآن وجود نداشت، در سنت پیامبر هم وجود نداشت، ببین اگر مؤمنان درش
اجماع دارند بر اون عمل کن. و بعدش فرمودند اگر قرآن هم وجود ندارد، سنت هم وجود ندارد، اجماعی هم وجود ندارد، شما بر اساس رأی و اجتهاد عمل کنید. اجتهاد بکنید در چارچوب قرآن و سنت، اجتهاد بکنید در چارچوب اجماع این امت و بر این اساس به اون مسئله عمل بکنید. این ببینید راه و مسیر در اسلام چقدر روشن هست. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم بسیار زیبا فرمودند که اونجایی که فرمودند ترکتکم علی المحجة البیضاء لیلها کنهارها، اونجایی که فرمودند شما رو بر دلیل بسیار روشن، بر دلیل بسیار واضح و بر دلیل بسیار آشکار رها کردم که شبش مانند روزش روشن است، یعنی هیچ ابهامی وجود ندارد. امروزه برخی ها که بهانه میکنند، میگویند نمیدونم اینقدر فرقه هست، اینقدر گروه هست، ما نمیدونیم کدوم مسیری بریم، کدوم راه رو بریم. بهانه ای بیش نیست. مسائل بسیار ساده و بسیار روشن هستند. هر مسئله ای رو ملایی، فقیهی، فردی گفت روشن هست چارچوب. بگیم این از قرآن میگی، اگر از قرآن گفت آمنا و سلمنا. اگر گفت نه در قرآن نیست، میگیم این از سنت پیامبر میگی. اگر در سنت صحیح پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم حکمی وجود داشت، آمنا و سلمنا. اگر وجود نداشت، اجماع علما بر این هست، باز هم میپذیریم. اگر نبود، دیگه رأی و اجتهاد هست و در رأی و اجتهاد میتواند مختلف باشد و اشکالی ندارد وقتی مسئله‌ای در قرآن صریح نیومده، در سنت هم صریح نیومده، اجماع مسلمانان هم برش نیست، اختلاف نظر وجود دارد، اونجا دیگه انسان به هر نظری عمل بکند خداوند مؤاخذه‌اش نمی کند و به خاطر این نمیگیرد. و این هست که صحابه اتباع داشتند. حدیث و روایت دیگر از عمر بن خطاب رضی الله تعالی عنه است که عمر بن خطاب رضی الله تعالی عنه به حجر الاسود نزدیک شدند و حجر الاسود رو بوسیدند و فرمودند اعلم انک حجر لا تضر ولا تنفع. گفتند من خوب میدونم که شما یک سنگ هستید و نمیتوانید نفع و ضرری برسونید. ولولا انی رأیت رسول الله صلی الله علیه و سلم یقبلک ما قبلتک. اگر من نمیدیدم که رسول الله صلی الله علیه و سلم تو را میبوسد، توی سنگ رو نمیبوسیدم. یعنی چی؟ یعنی من صرفاً به اتباع و پیروی از نبی اکرم صلی الله علیه و سلم توی سنگ رو میبوسم، وگرنه نمیدونم که هیچ ضرر و فایده نداری. ببینید ایمان رو، ببینید تقوا رو، ببینید اتباع و پیروی رو. یک ویژگی خوبی که صحابه پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم داشتن و امروزه متاسفانه در میان بسیاری از افراد امت تضعیف شده، اینی که صحابه وقتی که حکمی رو از خدا و رسول خدا میشنیدن و میدیدن دیگه بهش عمل میکردن. نمیگفتند فلسفه اش چیه، چرا این کار باید انجام بدیم، چون و چرا و لیت و لعل در انجامش نمیکردن. امروزه اگر یکی از سنت های پیامبر بگیم پیامبر اینطوری عمل کرده، صدها چون و چرا و لیت و لعل گفته می شود و این ایمان رو تضعیف میکنه و این دیگه ایمان رو از حالت باور و تصدیق اساسی و ایمانی به سوی یک عقل گرایی میبرد. البته اشکال ندارد که آدم فلسفه احکام رو، فلسفه بعضی چیزها رو بدونه، اما اگر ندونست به دستور خدا و رسول عمل میکنه و این گونه از پیامبر اطاعت میکنه. این هست که صحابه این گونه بودن و امروز هم نگاه مسلمانان همین هست که ما طواف میکنیم دور کعبه، نه به خاطر اینکه کعبه نفع و ضرری میرساند، نه، به خاطر اینکه پیامبر دستور داده. حجر الاسود رو میبوسیم به خاطر اینکه دستور پیامبر هست. حج رو به این صورت و به این شکلی که امروز وجود داره انجام میدیم چون رسول الله صلی الله علیه وسلم انجام داده، وگرنه سنگ و کعبه و حجر الاسود و مقام ابراهیم و این سری چیزها هیچ نفع و ضرری نمیتونن به انسان برسونند. ما باید اتباع و پیروی میکنیم. چون پیامبر به ما گفته اینطوری خدایتون رو، پروردگارتون رو عبادت بکنید، اینطوری عبادت میکنیم. اما چرا دور قبر نمیگردیم؟ چرا از قبر کمک نمیخواهیم؟
چرا از فلان مکان دیگه؟ چون خدا نگفته، چون پیامبر نگفته. چون پیامبر گفته که فقط اینطوری انجام بدید. پس عبادات بر اساس اتباع و پیروی هستند. باز هم روایتی است از عمر بن خطاب رضی الله تعالی عنه که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم رمل می کردند در طواف و هروله می کردند در سعی میان صفا و مروه. رمل این بود که در طواف اولی که مسلمانان به مدینه منوره اومدن، به مکه مکرمه اومدند برای ادای عمره، پیامبر فرمود در 3 طواف اول رمل نمایید، یعنی گامهای محکم و استوار و نزدیک به هم و تندی بردارید و شانه هایتون رو تکان بدید و فرمود اینگونه قدرتتون رو برای قریش که احساس میکنن مسلمانان در مدینه منوره ضعیف شدن، اینگونه قدرتتون رو به نمایش بگذارید تا قریش متوجه بشوند که مسلمانان ضعیف نشدند. و همچنین در سعی میان صفا و مروه مکانی وجود دارد که الان رنگ سبز زدن، در گذشته لامپه های سبزی هم وجود داشت و الان هم وجود دارد و یا گذشته های دورتر 2 میلین اخضرین بودند، 2 در واقع میله سبز رنگ بودند. پیامبر فرمود در اینجا هم که میرسید بدوید، تند حرکت بکنید. باز هم برای نمایش قدرت بود در جلوی قریش، چون قریشی ها و اهل مکه شنیده بودند که مسلمانان در مدینه بیمار و تضعیف شدند، فرمود این کارها رو انجام بدید. عمر بن خطاب رضی الله تعالی عنه میگوید که درست هست که امروز اسلام قدرت گرفته و چه بسا نیاز به این نمایش قدرت در مکه مکرمه نباشد، ولی ما اون راه و روشی رو که در عهد رسول الله صلی الله علیه و سلم انجام میدادیم اونو ترک نمی کنیم. ما رسول الله دستور داد که این کار رو انجام بدیم، ما همچنان انجام میدیم و این اتباع و پیروی هست. و تا امروز مسلمانان بر این باور و اعتقاد هستند که در 3 شوط اول طواف رمل بکنید، یعنی گامه های نزدیک به هم و تندی بردارید و شانه هایتون رو تکون بدید و در سعی میان صفا و مروه هم هروله کردن در میان اون میلین اخضرین یا اون قسمت سبز رنگ انجام بدید. چرا؟ برای اینکه پیامبر انجام داده. چرا؟ برای اینکه پیامبر اینو به عنوان سنت معرفی کرده. در نتیجه این اتباع و پیروی از سنت رسول اکرم صلی الله علیه و سلم هست که صحابه ادامه دادن، تابعین و تبع تابعین ادامه دادن و نسل‌های امت این اتباع و پیروی از سنت پیامبر رو ادامه دادن و امروز بعد از 1400 سال خوشبختانه ما مسلمانان همچنان به این سنت عمل میکنیم. روایت دیگر از ابوالهیاج اسدی هست. ایشون میگوید که علی ابن ابی طالب رضی الله تعالی عنه مرا برای انجام مأموریتی فرستادند. اتباع رو ببینید، پیروی رو ببینید. این ابوالهیاج از شاگردان علی ابن ابی طالب هست. میگه من علی ابن ابی طالب به من فرمودند که الا ابعثک علی ما بعثنی به رسول الله صلی الله علیه وسلم، آیا من تو را به همون مأموریتی نفرستم که رسول الله صلی الله علیه وسلم مرا برایش فرستاد؟ و بعدش فرمود که اون مأموریت این بود که الا ترى الا تدع تمثالا الا تمسته ولا قبرا مشرفا الا سویته. فرمود مأموریتی که رسول الله صلی الله علیه وسلم به من علی ابن ابی طالب در حیات خودش داد این بود که هر کجا بت و مجسمه دیدی تخریبش کنی و هر کجا قبر مشرفی دیدی، قبری دیدی که بر آن بنایی ساخته شده بود،
اون بنا رو خراب بکنی و مساوی با خاک بکنی. خب در روایات دیگر اومده قبر به اندازه بلندی کوهان شتر اشکالی ندارد. به هر حال علی رضی الله تعالی عنه میگه پیامبر مرا برای این مأموریت در حیات خودش فرستاد و پیامبر علی این مأموریت رو در روایات اومده که به عمل کرد و بعدش به ابوالهیاج اسدی از شاگردانش گفت شما را هم برای همین مأموریت میفرستم، شما هم همین کار رو که رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم مرا فرستادن میفرستم و انجام بدید. و این پیروی هست و این اطاعت هست. و تا امروز مسلمانان در مسئله قبرها خیلی ها تلاششون این هست که به سنت پیامبر عمل بکنن و قبر رو به اندازه یک کوهان شتر بلند بکنن. البته در بسیاری از سرزمین‌های اسلامی بر قبرها بنا میسازن، ساختمان میسازن، کارهایی انجام میدن که خب اینها بر اساس سنت رسول اکرم صلی الله علیه وسلم نیست، خلاف سنت نبی بزرگوار اسلام هست. و چه خوب هست که چه زیباست که ما اگر سعادت دنیا و آخرت رو میخواهیم در تمام مسائل زندگی از راه و روش پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم اطاعت بکنیم تا به سعادت برسیم. باز هم روایتی است از علی رضی الله تعالی عنه که فرمودند که شما تلاش نکنید که حتما پیرو افراد و اشخاص باشید، بلکه پیرو قرآن و سنت باشید. فرمود چه بسا یک شخصی به عمل اهل بهشت عمل می کند ولی به جایی می رسد که منحرف می شود و سرانجام می میرد و وارد جهنم می شود. و عکسش هم صادق است. چه بسا کسی به عمل اهل جهنم عمل بکند شخصی و اما در مقطعی از زمان هدایت بشود و وارد بهشت بشود. در نتیجه فرمودند که شما اینگونه نباشید که به این اشخاص که زنده هستند و معلوم نیست پایانشون چه بشود به اینها متمسک بشید. نه، فرمودند اصحاب رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند اگر شما میخواهید به اشخاص تمسک بجویید و از اشخاص پیروی بکنید، از مردگان، از صحابه پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم پیروی بکنید. چرا از صحابه پیروی کنید؟ برای اینکه صحابه ایمانشون و اخلاصشون و تقواشون مورد تایید قرآن و مورد تایید سنت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم هست. امام علی اینه میگفتن. در نتیجه امیدوارم الله متعال به همه ما توفیق عمل عنایت بکند. راه قرآن، راه سنت، راه سلف، راه صحابه و مؤمنین این امت که ایمانشون مورد تایید قرآن و سنت هست، یعنی صحابه پیامبر، از اونها پیروی بکنیم که سعادت دنیا و آخرت در این نهفته است. تا جلسه دیگر و وقت دیگر که باز هم در خدمت شما عزیزان خواهم بود. خدایا رو نگهدارتون و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.